توی این برنامه همراه شما هستم با آموزش گلدوزی گل رز برجسته. تا آخر ویدیو با من باشین و اگه از این آموزش خوشتون اومد سابسکرایب و لایک فراموش نشه. برای شروع کار شما نیاز دارین به لایه آبشور، نخ و قیچی و سوزن. اندازه های گلبرگ توی 3 سایزه. سایز اول، البته اندازه ها کاملا دست خودتون هم میتونید کوچیک بزرگش کنید. سایز اول یه چیز حدود 3 سانتی متر در پهنای 1 سانتی متر. سایز دوم حدود 3.5 سانتی متر و سایز سوم حدود 4 سانتی متر. پهنای همه گلبرگ هامون تقریبا یه چیز حدود 1 سانت و 2 میله. برای گلبرگ‌های کوچیک از رنگ تیره، برای گلبرگ‌های متوسط از روشن و برای بزرگتر از روشن‌تر استفاده کنید. نخهای گلدوزی که ما استفاده می‌کنیم شامل 6 تاره. ما 3 تاره اون رو استفاده می‌کنیم. کلاً تمامی گلدوزی با 3 رشته انجام میشه. از گوشه کار سوزن نخم رو در میارم و در جای خودش فرو میکنم. دوخت زنجیر است. میام 2 میلیمتر جلو و از داخل این حلقه سوزنم رو در میارم و دوباره در جای خودش سوزنم رو فرو میکنم. دوباره از داخل حلقه درش میارم. یه مقدار شما حلقه هاتون رو باید جمع‌تر بگیرید. به خاطر اینکه آموزشیه من یه مقداری دارم براتون بازتر میگیرم که کاملا مشخص بشه براتون. پس با فاصله 2 میل سوزنتون رو در میارین و از داخل این حلقه به وجود اومده میارید بیرون. دور میزنید، برمیگردید سر جای اول تا این طرح براتون خودش رو نشون بده. من اینجا رو براتون ادامش رو میرم. از سمت راست یا از سمت چپ تفاوتی نداره. سوزنم رو از داخل زنجیره ها در میارم و در داخل زنجیره فرو میکنم. حالت این دوخت رو ما بهش میگیم ساته اندوزی. دوباره اگه از پایین شروع کردین همیشه از پایین دیگه ادامش رو برین. خیلی نزدیک هم دوختا رو انجام بدین و همیشه از داخل زنجیره ها عبور کنید. از مرکز زنجیره به مرکز زنجیره روبرو. این دوخت ساتن ما از سمت راست اگه شروع شد به سمت چپ کاملا ادامه پیدا میکنه. و به همین ترتیب تمام میشه تا برسه به انتهای کار و نتیجهش این میشه. موقعی که همه گلبرگ ها رو دوختین میرسیم به مرحله بعدمون. توسط قیچی گلبرگ ها رو خارج میکنیم. کاملا تمیز میکنیم دوره گلبرگ هامون رو. خیلی کم ممکنه که باقی بمونه که اون هم توی مرحله آخر کاملا رفع میشه. من گلبرگامو از قبل براتون آماده کردم. یه پارچه میندازین داخل کارگاه از نوع حریر، ظریف باشه. یه دونه تور به قطر 5 سانتی متر برش میزنید و قرارش میدین روی این پارچه حریرتون و دور تا دور اون رو باید کوک بزنین و ثابتش بکنید. یه کمی پشم شیشه داخل این فضایی که بین تور و پارچه هست داخل میفرستین تا کاملا حالت گنبدی شکل بشه. این قسمت رو من با سوزن نخ میبندم. گلبرگ های کوچیک رو بیاین پایینش رو کوک بزنید. قسمت هلالی شکل نه، قسمت صاف. و خیلی کم جمعش بکنید. فرضاً اگر 3 سانتی متر هست اون رو حدود 2 سانتی مترش بکنید و انتهای گلبرگ رو
دوخت بزنین که باز نشه. یه حالت چینکش میشه. از هر گلبرگی 10 تا دونه من براتون آماده کردم. از رنگ تیره گلبرگ‌ها شروع میکنیم به قرار دادن روی مرکز دایرمون که برجسته شده. دور خودش لوله کنین و قرارش بدید اینجا و توسط نخ و سوزن اون رو ثابت کنید. گلبرگ بعدی رو قرار بدین و باز کوک بزنید. هر گلبرگ از نیمه گلبرگ قبل شروع میشه. مرکز گلبرگ پایین تر قرار میگیره. من میام رنگ روشن‌تر رو شروع میکنم. اگه دوست داشتین گلتون بزرگتر باشه میتونین که تعداد گلبرگ‌ها رو بیشتر بکنید. باز دوباره بین 2 گلبرگ من 1 گلبرگ قرار میدم و به وصلم ادامه میدم. اگه بخواین که مرکز گلتون فرم بسته داشته باشین به همین صورت هر بار یه مقداری حتی میایین بالاتر. اگه دقت بکنید در قسمت پهلو من یه مقداری اومدم بالاتر. اما اگه خواستین که گلتون سریع باز بشه لزومی نداره و میتونین که به این نحو گلتون رو باز بکنید. موقع دوخت به این صورت مونتاژ بکنید. من این قسمت رو برای رنگ‌های این فرم و حالت رو برای رنگ‌های روشنم در نظر گرفتم. 2 تا 3 تا دیگه از این گلبرگ قرار میدم و میرم که گلبرگ‌های اطراف رو به صورت باز نشون بدم. روشن‌ترین رنگم رو قرار میدم اینجا و گل رو کم کم میخوام بازش بکنم. سمت زیبای گلبرگ باید به سمتی باشه که نمای کاره. برای باز شدن گل باز دوباره از نیمه گلبرگ قبلی شروع میکنم و گلبرگ رو ثابتش میکنم، البته توسط سوزن و نخ. باز دوباره از نیمه گلبرگ قبل به همین نحو ادامه میدم تا به مقداری که دوست داشته باشید گل ادامه پیدا بکنه. در نهایت گل به این صورت مونتاژ میشه. بریم برای مرحله بعد. کاسه رو پر از آب گرم میکنیم. گل رو از داخل کارگاه میاریم بیرون. گل رو داخل آب تکونش بدین. اون قسمت ها و اضافه هایی که بهش یه مقداری لایه آبشو اضافه مونده بود الان کاملا تمیز میشه و گلبرگمون کاملا شفاف شد.
اجازه میدیم که خشک بشه و بعد قرارش میدیم روی محلی که میخوایم. منتها قبلش ما میتونیم یه مقدار هم رنگ‌آمیزی اون رو متنوع تر بکنیم. به خاطر همین من رنگ مخصوص نقاشی روی پارچه رو کنار دستم قرار دادم. یه مقدار رقیقش میکنم و روی لبه های گلبرگ میزنم. البته این کار کاملا اختیاریه و اگه دوست داشتین میتونید این کار رو انجام بدید. بعد از خشک شدن هر جایی خواستید اون رو میتونید مونتاژش بکنید. موقع خشک شدن میتونید یک کوچولو اون رو هدایتش بکنید و به صورت باز یا به صورت بسته اون رو نشونش بدید. خب گلمون خشک شد. قبلا هم چند نمونه دیگه از اون رو درست کردم که این گل هم در کنار بقیه توی کارم استفاده میکنم. نظراتتون رو توی کامنت برای ما بنویسین و برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب کانال فراموش نشه. به زودی توی آموزش‌های بعدی همراه شما هستم.